انسانیت در کل یک حرکتی است در مرکز زایی. خصلت انسانیت در اینی که همیشه یک نقطه متمرکز رو به وجود بیاره و در یک محیطی، در یک محوری به دور اون تمرکز سایی بکنه. سوالی که باید در اینجا مطرح بشه اینه که مراکز قدرت کجا هستند؟ برای اینکه ما بفهمیم مراکز قدرت در حیطه انسانیت در کجاست، در جامعه در کجاست، خب البته باید نگاه کرد به خصوصیات اون جامعه و اشکال اون جامعه و تمام اون عناصری که اون جامعه رو شکل میده. اما در کل این مسئله غیر قابل انکار هستش که همیشه تمرکز در جاهایی به وجود میاد که بتونه چند خصلت رو در خودش جای بده. یکی، همینطور که همیشه گفتم، این خصلت بیچون و چرای انسانیت در تمرکز باید بتونه قدرت رو همواره داشته باشه، زور رو باید داشته باشه، باید تملک، مالکیت رو داشته باشه، باید کنترل رو داشته باشه و در نهایت اون سلطه رو داشته باشه. پس برای اینکه بتونیم نگاه بکنیم و بفهمیم که مراکز قدرت در کجا هستند، باید نگاه کنیم که کلیت فرهنگ جامعه چگونه داره این خصوصیات رو در خودش متبلور میکنه، کجا هستن، کدامین قسمت های جامعه هست که میتونه این خصوصیات رو به بهترین شکلی به نمایش بگذاره. در رابطه با زور و قدرت، مسلماً صاحبان جامعه، اونایی که میخوان صاحب جامعه باشن، میخوان دامینیت بکنن، میخوان سلطه داشته باشن بر جامعه، باید بتونن بر ابزار زور و قدرت کاملا سلطه داشته باشن و اون هم چیه؟ تمامی نیروهای سرکوب و کشتار، نیروهایی که بتونن انسانها رو مجازات کنن و به انقیاد بکشونن، زندان بکنن، به حبس در بیارن و بکشن. حالا چه در درون خود جامعه باشه، چه در یک جامعه با جامعه دیگری باشه، میخواد کشور با کشور باشه، میخواد حکومت با مردمش باشن، میخواد بین گروه‌های داخلی خود اون کشور باشه، رقابت‌های داخلی باشه و میخواد یک به اصطلاح مبارزه ظاهراً حق طلبانه و عدالت‌خواهانه یک گروه کوچکی از مردمی باشه با یک مثلا یک قدرت جهانی. فرق نمیکنه، هیچ فرق نمیکنه. ماهیت حرکتی و تبلوری یکیه و اون تمرکز قدرت هستش در ابزار زور، در ابزار سرکوب، حالا چه به اسم قدرت قضایی باشه و نهایتاً اون نیروهایی که اون قدرت قضایی رو پشتیبانی میکنن، اون قضاوت‌ها رو به اجرا در میارن و دستگیر میکنن و میکشن و به زندان میکشن و حالا هر کاری که میکنن در هر بخشی از جامعه. حالا شما بخوای بگی مبارزه با نمیدونم اشرار، مبارزه با نمیدونم اون دزدان و نمیدونم غارتگران و پول شوا و هر چی بخوای بگی، افراد فاسد، یا که حتی بخوای بگی مبارزه با نمیدونم جوانان شورشی، مبارزه با اعتراضات مردمی، هر چی میخوای بگی، فرق نمیکنه، هر اسمی میخوای روش بذاری،
مهم اون تمرکز قدرت و زور در نیروهای نظامی هستش که دارای ابزار برتر سرکوب هست. پس یکی از مراکز قدرت انسانیت در طول تاریخ انسانیت، چه از تاریخ بدویش، نمیدونم اون پریمیتیو استیجش تا الانش که ما هستیم، و چه آینده ای که به عنوان جنگ ستارگان میخواد بشه، نمیدونم جنگ های نمیدونم بین سیارات میخواد باشه، در همینه، در ابزار سرکوب هستش. نیروهای نظامی، پلیس، ارتش و هر کسی که دارای سلاح‌های کشنده و برتر هستش، هواپیماها، حالا هر چی هست. دومین مرکز قدرت در حیطه انسانیت برمیگرده به نیرویی که بتونه به اصطلاح بر بنیانهای حیاتی بقا سوار بشه. بنیانهای حیاتی بقای فیزیکی انسان ها سوار بشه. در اینجا اون فکر در جهت تمرکز خودش در کجاست؟ در اون بخشی از جامعه هست که رابطه مستقیم با حیات فیزیکی انسان ها داره. مواد غذایی، چه در کشاورزیش، چه در صنایع غذاییش و منابع آبیش، آب و غذا، که بتونه اینا رو کنترل بکنه و فرهنگ اینا رو بتونه به اصطلاح کانالیزه بکنه، در محورهای خاص خودش قرار بده. حالا فرهنگ غذای نمیدونم فلان غذا، غذای سنتی، غذای نمیدونم سریع، فست فودی، این نوع غذا، اون نوع غذا، غذاهایی که بتونه تصویرهای مختلفی از خودش رو به اصطلاح به تصویر بکشه و از طریق اون تصویرهایی که در نوع غذا به وجود بیاره بتونه نهایتاً اون کنترل رو اعمال بکنه. مرکز دیگه از قدرت تمرکز در اینه که چطوری میتونه اون بالاترین عنصر واقعیت زای به اصطلاح ارزش‌زا رو بتونه کنترل بکنه که بالاترین مرحله سیالی بودن رو داشته باشه. به اصطلاح اون انباشت سرمایه، اون انباشت ثروت. مثال در قدیم مثلا حالا می‌خواستن نمیدونم ثروت رو انباشته بکنن، حالا می‌بودن میشمردن چند تا نمیدونم گاو و گوسفند دارن یا شتر دارن یا چقدر گندم دارن، چقدر جو دارن، یا به قول معروف چیزایی که قابل لمس بود و باید یه جای انبار می‌کردن، حالا طلا، نقره یا سنگ‌های قیمتی. و البته در شرایط حال اون ثروت در بالاترین شکل سیال بودن خودش که همین ارزهای الکترونیکی هستن، دیجیتال ویلث، پولی که حتی دیگه احتیاجی نیست که شما پول کاغذی داشته باشید. شما تمام ثروتت در یک رمزیه که در یک حالت الکترونیکی خودشو راحت از این قسمت به اون قسمت منتقل میکنه. هم کارت‌های اعتباری، کارت‌های نمیدونم به اصطلاح همون انگلیسی میگن کردیت کارت یا شما رو میگین کارت‌های اعتباری یا کارت‌های بانکی، دبیت کارت، کارت‌های بانکی. و کلاً ثروت یک عددیه که دیجیتال هستش و پولی هستش که تنها واقعیت موجود و ممکن هست در پیدا کردن و در داشتن غذا و آب. یعنی در واقع پول ابزار شکار هستش، ابزار بقاست. و وقتی که اون نیرویی که میخواد تمرکز قدرت داشته باشه بتونه روی این تمرکز داشته باشه، و مسلماً میتونه روی مردم هم اعمال کنترل بکنه. و اون چی هستش؟ اون سازمان‌ها، ساختارهایی است که بتونن این
انباشت ثروت رو در خودشون جای بدن، مثل بانک ها، مثل سازمان های مالی، مثل تمام اون اشکالی که بتونن به یه شکلی این ثروت های الکترونیکی رو در خودشون ذخیره بکنن و معمولا اون نیروهای دارای قدرت بالایی هستن که بتونن کنترل روی این ساختارهای انباشت ثروت داشته باشن. پس نیروهای نظامی، نیروهای سرکوب، کشتار یکی از مراکز قدرت هستش. منابع غذایی اساسی یکی از ابزار قدرت هستش و ساختارهای کنترل بر ثروت‌ها، اون به اصطلاح پول، یکی از مراکز قدرت هستش و یکی از مراکز قدرت هم مالکیت بر زمین‌های ارزش‌زا هستش، زمین‌هایی که دارای اون منابع تولید ثروت باشن، مثل معادن، مثل چاهای نفت، مثل زمین‌های گازدار، زمین‌های نفتدار و زمین‌هایی که دارای انواع اقسام عناصر ارزشی هستن، حالا طلا، نمیدونم فولاد، نمیدونم نقره، منظورم آهن، مس و خیلی فلزات ارزشمند دیگه و به اصطلاح مواد ارزش زایدی، نفت و گاز و گوگرد و حالا هر چی که می‌خواستش بزنه. این هم یکی از مراکز قدرت هستش. از بانک ها، تملک زمین های ارزشزا، مواد حیاتی غذایی و نیروهای سرکوب، اینها جزو مراکز قدرت هستند. حالا ساختارهایی که در رابطه با اینها به وجود میان، مثل مجالس قانونگذاری، مثل نمیدونم مراکز بالای قضایی، نمیدونم دادگاه عالی کشوری و بین المللی و اون سازمان هایی که به اصطلاح قدرت به وجود آوردن قانون و اجرای اون قانون، دولت ها، حکومت ها توسط نیروهای نظامیشون دارن، اینا همه در همون رابطه حرکت میکنن. اینا همه در واقع دیگه از اون کلیت اون مراکز قدرت خارج نیستن. اینا ابزارهای اونا هستن. حتی قانون، تمام سیستم حقوقی و به اصطلاح وکالت و عدالتی همه در همون چارچوب حرکت میکنه که بتونه منافع صاحبان قدرت رو حمایت بکنه. مجلس قانونگذاری صاحبان قدرت هستش. دولت، حکومت در واقع ابزار اجرایی صاحبان قدرت هستش. سیستم قضایی در واقع سیستم قضاوتی حامی و پشتیبان صاحبان قدرت هستش. نیروی نظامی، ارتش، پلیس و یا هر چیزی دیگه‌ای، بمب اتمی، اینا در جهت حفظ و حراست صاحبان قدرت هستش. تمامی قانون‌هایی که در رابطه با مالکیت زمین‌ها به وجود میاد هم به هم میشه، فرق نمی‌کنه. پس همه چی برمیگرده به اینه که تمرکز قدرت در کجاست و اگر شما بتونی مراکز قدرت رو در رابطه با خصلت‌های طبیعتی، وجودی و حرکتی فکر شناسایی بکنی، تشخیص بدی، خیلی راحت میدونی که قدرت در کجا متمرکزه و صاحبان قدرت کی هستن و بقیه هم که یه مش بردگانی هستن که در اون رابطه، در اون چارچوب دارن به روزمرگی خودشون ادامه میدن. در روزمرگی همون زندگیه، فرق نمیکنه. هر کسی در روزمرگی خودش فکر میکنه داره چیزی رو به دست میاره و این خصلت انسانیت و این هم در رابطه با اینکه مراکز قدرت در کجا نهفته است.